الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. یکی از قضاهای خیلی مهمی که جزو مکارم اخلاق هست و همچنین دلیل بر کرامت نفس انسانی هست و در قرآن و در سنت پیامبر هم بسیار به اون اهمیت داده شده است. به اضافه اینها یکی از ویژگی‌های خاص انسان‌های بزرگ هست، اون هم مسئله عفت هست. همه شما این کلمه رو شنیدید، میدونید عفت وقتی که گفته میشه بعضیا عفت رو به پاکدامنی ترجمه میکنن، بعضیا عفت رو به پاک زبانی ترجمه میکنن و بعضی دیگر عفت رو به خویشتن‌داری در مواقع مختلف ترجمه میکنن و تعبیر میکنند. ببینیم این موضوع عفت و استعفاف در قرآن کریم چگونه اومده و این موضوع چگونه مورد توجه و اهتمام شریعت اسلام قرار گرفته است. مهمان گرامی برنامه امروز ما جناب شیخ سید منصور حسینی هستند. عرض سلام دارم خدمتتون. خواهش میکنم. من هم خدمت شما و بینندگان عزیز و محترممون عرض ادب و سلام دارم. بسیار متشکرم. میپردازیم به همیشه ما عادتمون اینه ابتداً تعریفی از اون ارائه میدیم، مخصوصا این که کلمه عفت گرچه خیلی آشنا هست برای مردم، همه میدونن، میگن انسان با عفتی هست، عفت زبان داره، عفت دامن داره، همه اینا رو میگن، ولی خب از اونجایی که این واژه یک واژه عربی هست و در قرآن کریم هم باز دقیقاً همین واژه به کار رفته، معنی اون رو در لغت عربی و در اصطلاح قرآن کریم ابتداً بفرمایید. بله، بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله، اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا، اللهم صل وسلم على نبینا محمد. حقیقتا همینطور بایستی در ابتدای هر موضوعی اون چیزی که انسان میخواد در مورد صحبت کنه معرفی کنه. کلمه عفت هم بایستی تعریفش از نظر در زبان عربی، در اصطلاح شرعی، در نظر اسلام چگونه است، اون وقت که دیگه میشه به جوانب مختلف اون پرداخت. در کلمه عفت که از اصلش عفه گرفته شده، با اینکه درش تشدید هست، بله. دو عفه، بله. دو بار حرف ف تکرار شده. حرف ف هم از هم حروف میگن که استفال است، یک حالت وقتی انسان تلفظ میکنه، بله. اف که این بر اساس این صفتی که حرف داره، علما گفتن که درش دو معنا هست، عین و فا. یکی ترک کردن چیزی است. این ترک کردن چون درش کلمه عفت تکرار دو حرف ف هست، یک نوع شدت درش هست، یعنی واقعا خود را کنترل کردن به سختی و وادار کردن به این کار. و معنای دوم طلب کردن چیزی، انجام دادن یک کاری. این هم بار دیگه درش مثل این که وادار کردن هست، باید به شدت دنبالش رفتن هست. جالبه، هم معنی ترک رو میده هم معنی طلب رو میده. بله، یعنی همین که بایستی آن چیزی که خواسته شده انجام بدی، آن چیزی که خواسته نشده هم ترک کنی. حالا این دیگه برمیگرده این چه چیزهایی است، از نظر شرعی خودش مشخص هست، از نظر عرفی هم میشه، از نظر اخلاقی هم میشه که چه چیزا انسان باید ترک کنه، چه چیزا انسان باید انجام بده. کلمه عفیف یک کلمه‌ای که خوشایند مردم، یعنی به کسی وقتی که این صفت داده میشه، یک صفتی هر کسی به اون میباله، هر کسی از اون از داشتن این صفت افتخار میکنه و خوشحال هست که خودش یا اطرافیانش یا دوستانش یا کسانی که باش در ارتباط هستن انسان‌های عفیفی باشند. این معنی اصطلاحی رو فرمودید، آیا در قرآن کریم هم همین معنی رو میده یا اینکه بله به شیوه دیگری است؟ در همین کلمه عفه اگر نظر لغت هم بگیم عفه، چون گفتیم که حالت پنهان شدن و صدا آچیز بود. یک حالت مثل این که پنهان کردن یک سری اخلاق نادرست و بد هست. درش این معنا هم فهمیده میشه، چون عفه بدین صورت تلفظ، یعنی اینکه حالت اون بعد پایین آوردن و در پی آن نبودن هست.
بله در پنهان کردن به معنی این نیست که انسان این صفت رو داره و فقط پنهانش میکنه، بلکه این صفت رو تلاش میکنه که اون رو از بین ببره. بله و در مقابل هم چیزایی که ضدش هست آشکار کردن هست میشه. در شرع، در اصطلاح قرآنی، اصطلاح دینی، حقیقتا هر چیزی که خوب باشه و مطلوب هست، خواسته شده انسان انجام بدهد، هر چیزی هم که بد هست باید انسان دست بردارد از اون. همون درست. در ابتدا که گفتیم دو معنا داره، معنای ترک کردن این چیزی و در پی چیزی بودن. وقتی که علمای اسلامی اخلاق میان این قضیه را میخوان تعریف کنند، هر کدام از یک زاویه که زاویه اخلاقی مطرح میکنه، یکی زاویه مالیه، یکی میاد از زاویه کلامیه. بالاخره همه این تعاریف نهایتاً برمیگردد به همین دو قضیه که آن چیزی که شرع از ما خواسته انجام بدیم، آن چیزی هم که ما را نهی کرده ترک کنیم، که بشه جزو اخلاق ما به عنوان یک صفت اخلاقی کامل و شامل اسلامی است که در تمام مسائل مختلف زندگی وارد می شود. آیا این دوبار اشاره فرمودید به مسئله این که بحث اسلامی و بحث شرع و اونی که خدا از ما خواسته، آیا نمیشه به کسی که اصلا معتقد به اسلام نیست داره چنین صفتی باشه؟ میشه. پس میتونه موضوع یک تعریف اخلاقی داره تا یک تعریف شرعی. ما چون بحثمون در مسئله دین هست، وگرنه از قدیم این صحبت بوده همیشه در بین علمای متکلمین اسلامی که برمیگرده به یک قضیه که حسن و قبح آیا شرعی است، یه چیز خوب و زشت شرعی است، شرع میگه که این زشت هست، این زیباست، این که واقعا حتی انسان با عقل میتونه اینو بفهمه، یا اینکه چیزایی هست که شرع میگه و چیزایی هست که عقل میفهمه. این قضیه از قدیم بوده، بالاخره بر اساس یک مبنای اعتقادی دیگر دارد و این برمیگرده این که آیا خداوند کار خوب انجام میداد فقط خوب، یا اینکه خداوند کار بد انجام نمیدهد. اینطور مسئله مطرح میشود که ولی خب حقیقتا این مسائل است که انسان با فطرتش با عقلش هم میتونه این مسائل رو درک کند و شرع هم اونو بیان کرده در مسائلی، در جاهایی تناقضی نیست در حقیقت. چون ما بحثمون فقط در دید شرعی و قرآنی هست، از این دید مطرح داریم میکنیم. یک اشاره دیگری، چون شاید تصور این باشه که این موضوع یا خواست شرع فقط یا خواست عقل، یک عبارتی هست که به کار میره و در احادیث هم اومده فکر کنم، مسئله این که میگن تعفه النفس. مثلا یک رفتاری میگه نفس آدم این رو رد میکنه، نمیپذیره. بعضی چیزایی که امروز مثلا بعضی انجام میدن، بعضی شذوذ اخلاقی که وجود داره، شذوذ جنسی که وجود داره، بعضی رفتارها هست که نفسی که فطرتی که سلیمه این رو قبول نمیکنه. بله، یعنی به فطرت انسان، به فطرت هم از در جهت دیگه غیر از عقل که عقل این رو میپسنده، نفس هم باز، یعنی عفت میتونه یه موضوع نفسی باشه، مثلا فطرتی باشه یا روانی باشه. میشه از همه این جوانب رو در نظر گرفت، وارد میشه. مثلا انسان ذاتاً اصلا در نزد انسان ها خدا این گونه قرار داده که دروغ چیزی بدی است. انسان بددهان کسی دوستش نداره. مثلا از صفات رسول الله صلی الله علیه و آله چیه؟ اینه که انسان خیلی خوش مشرب بوده، خوش صحبت بوده، گاهی با صدای بلند صحبت نمی‌کرده، کلمات زشت و رکیک به کار نمی‌برده. خب اینا همه عفت لسان هست که دیگه یعنی در طبیعت انسان‌ها، خیلی انسان‌ها هستن که در جاهلیت هم بودن یا الان مسلمون هم نیستن، اما اون عفت کلامو دارن. یعنی از دروغ بعدشون میاد، از خلف بعد مثلا بعدشون میاد، از کارهای زشت دیگری امکان داره در یک جامعه غریان، اما مشروب دوست نداره، روابط نامشروع را دوست نداره. اینها در وان که امکان داره در یک جامعه خیلی عادی شده باشه، اما اون میگه که این در نزد من یک چیز زیبایی نیست. بر همون چیزی که در انسان میتونه، چون انسان حقیقتا ساخت خداست، خدا اونو آفریده. این یک دستگاهی وقتی ما میبینیم که ساخته شده، این دستگاه یک کاربردهایی داره و یک کاتالوگ هم همراهشه که آقا چه استفاده میشه کرد. این انسان هم خداوند اونو آفریده، ساخت خداست. خداوند در رو این گونه قرار داده که این چیز خوبی ها خب دوست داره، بدی ها ازش بدش میاد، روش تأثیر منفی میذاره.
بالاخره اسلام وقتی که از این دید نگاه میکنه میاد عفت رو در تمام جوانب قرار میده. یه وقتی بحث صبر میاد که اون هم باب عفت هست درش، یه بحث گذشت هست بار دیگه درش عفت هست، یک وقت کنترل شهوات نفسانی است، از حالا خشم و غضب باشه یا شهوت جنسی باشه، بار دیگه بحث همون عفت میاد. شما در هر چیزی که نگاه کنید چون بحث ترک کردن هست و طلب کردن مقابلش هست دیگه. یه چیزی ترک میکنید در مقابل چیز دیگه بعد که ضد آن هست شما انجام میدید که بهتر هست، بعد ترک میکنید خوب انجام میدید. این مسلما اون چیزی هم که شرع بهش دستور داده یا در قرآن کریم اومده، احادیث پیامبر اکرم اومده یا در سیرت رسول الله علیه السلام اومده، همه اینها دستور به بهترین و کاملترین و جامعترین مسائل اخلاقی و مکارم اخلاقی رو دستور دادند و نفس بشر هم با این خیلی سازگاره، این رو خیلی میپسنده. همونطوری که در اشعار عرب هم اومده که اذا كانت النفوس كبارا تعبت في مرادها الاجساد، اگه انسان نفسش اینقدر بزرگ باشه جسم رو خسته میکنه برای اینکه اونو راضی کنه، پس راضی نمیشه به خوردن و خوابیدن و آشامیدن و راضی نمیشه به ذلت، راضی نمیشه به خواری، راضی نمیشه به تن دادن به بعضی از رفتارهایی که براش قابل قبول نیست، جزو دناعت نفس میاره. و مکارم اخلاقی که از مسائل مهمیه که عفت شاید بارزترین اونها هست. بله کاملا درسته. بله حالا این خود موضوع عفت در قرآن کریم چند بار اومده و چگونه اومده؟ کاربردش در قرآن؟ قرآن کریم جایی است که خیلی صراحتاً بحث عفت رو مطرح میکنه و جاهایی است که درش معنای عفت هست. لفظش نیست اما معنی عفت اون چیزی که برای معنای عفت گفتیم درش هست. آیات هم فراوان هست در این مورد. اما اون چیزی که در بحث عفت اومده در 4 سوره از قرآن هست که 4 آیه هست. در سوره بقره هست، در سوره نساء هست، در سوره نور هست و حالا سوره بعدش هم یادم نمیاد. خب 4 آیه هست به طور کلی این گونه هست که دو آیه در مورد عفت در مال هست. بله. و 2 آیه در عفت اخلاقی است. 2 آیه در عفت اخلاقی است، در پاکدامنی است. بله پاکدامنی است که 2 آیه در سوره مبارکه نور هست، یکی در سوره نساء هست، یکی هم در سوره بقره هست. درست. در سوره بقره وقتی صحبت میکنن صفات اون بندگان مؤمنی که شخصیت و کرامت خودشون حفظ میکنن از این که دست درازی کنن به مردم یا با زبان بگویند از مردم تقاضای کمک کنن، خودداری میکنن با وجود اینکه خیلی نیاز دارن اما طلب نمیکنن، از مردم نمیخوان، تکدیگری نمیکنن. بله میفرمان که تعرفهم بسیماهم لا یسألون الناس الحافا تحسبهم الجاهل اغنیاء من التعفف. کسی که اونها را نمیشناسه خیال میکنه که خیلی سرمایه دارن، بعضی مالشون خیلی خوبه، در یک روستایی شما امکان داره یک خانواده زندگی کنند وضعیت مالشون خوب نباشه، اما از دید مردم میگن که بله چقدر اینا وضعشون خوبه الحمدلله، چون از کسی طلب نمیکنه. این یک نعمت بزرگ خداست که اینها از تعففی که دارن، از عفتی که از اینکه خودشونو باز می‌دارن، از اینکه از دیگران بخواهند، باز داشتن نفس از اینکه از دیگران بخواهد. بله. اجازه بفرمایید توقفی می‌کنیم برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، یک توقف کوتاهی می‌کنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما در مورد عفت و پاکدامنی و مسائل دیگری که متعلق به این واژه مهم هست که در قرآن کریم هم به اون پرداخته شده. در بخش اول صحبتمون معنی این واژه رو گفتیم. جناب شیخ منصور بحث کاربرد این آیه در قرآن کریم یا این واژه در قرآن کریم فرمودید در 4 آیه اومده، به صراحتاً اومده، به لفظ عفت اومده که یکیشون در سوره بقره آیه که بحث انفاق و صدقه رو میگه، کسانی که با وجود اینکه نیازمندن اما طلب نمیکنن از دیگران و چنان خودشون رو حفظ میکنن که اونی که نمیدونه فکر میکنه غنی و
دارا هستند که این گونه به کسی نمیگن، در حالی که شاید شب رو با گرسنگی بخوابند. بله. در آیه بعدی که در سوره مبارکه نساء هست بحث سرپرستان یتیمان هست که آن کسی که سرپرست یتیم هست اگه نیاز داره به اندازه نیازش میتونه از مال یتیم استفاده کنه. بعد میگه من کان غنیا فلیستعفف. بله. اما کسی که بی نیاز هست پس نفس خود را باز دارد. استعفاف یعنی اینکه وادار کند به اینکه خودداری کند از اینکه اجرتی بگیره، از اینکه حق زحمه‌ای بگیره به خاطر اینکه داره مدیریت میکنه اموال ایتام رو، از این خودش رو باز بداره اگه بی نیاز هست. بله. اگه خودش داره، اگه خودش میگه فلیستعفف یعنی خودش رو وادار کند. یعنی و من کان غنیا فلیستعفف، اونی که غنی داره خودش استعفاف کنه. استعفافش چون درش حالت ازش میخواد که خودش رو کنترل کنه، چشمش به دنبال مال یتیم نمیگه خب حالا درست است من بی‌نیاز هستم با زحمت میکشم، حق زحمت خودم میگیرم. آره میگه نه این کار نه، اگه غنی هستی فلیستعفف. حضرت عمر رضی الله عنه میگه که من هم در مورد بیت المال از بینای استدلال مثل یتیم. آره میگه اگر وقتی نیاز دارم میگیرم، وقتی نیاز ندارم هیچ از بیت المال نمیگیرم. استعفاف میکنم، خود را وادار. نمیگه حالا چون من بالاخره داشته باشم. میگه نه داری استفاده نکن، نگیر. نیاز داری بردار. من کان غنیا فلیستعفف. پس اینجا هم یک بحث سرپرستی است، یک بحث مالی است. اونجا هم بحث مالی بود که واقعا طرف نیازمند بود اما از بی‌نیازی از مردم نمیخواست. اینجا داره، میتونه استفاده کند، مال یتیم در دستش هست. میگی که نخور، استعفاف، عفت داشته باش. بالاخره اونجا یک قسمت، این یک بازدارنده است در اینجا که مخصوصا مال یتیم خیلی در معرض این هست که اموالشون خورده بشه، اموالشون به هدر بره. به خاطر همینم در قرآن کریم هم خیلی توصیه شده به این که مال یتیم رو نخورید. خب یتیم خودش که نمیدونه، مالش هم دست کسی که داره اداره میکنه و این که بتونه تعویل و توجیهی براش بکنه و مال یتیم رو بالا بکشه وجود داره. بله این احتمال بله کاملا همیشه هست که نفس همیشه تا وقتی که توجیه نکند مرتکب گناه نمیشه. بله. چون میدونه که واقعا گناه هست اما میخواد یک عذری بتراشد که بتونه بله به جایی برسونه که بگه حقم هست. بله. اما آیه 3 و 4 که در سوره نساء هست هر دو در بحث مسائل اخلاقی است. عفت یعنی اخلاقی منظورتون مسائل جنسی هست؟ بله و پاکی جامعه از نظر پاکدامنی هست. به عبارت دیگه وقتی که صحبت از ازدواج می شود خداوند در ابتدا امر می کند به جامعه اسلامی، به حکومت اسلامی، به تجار، به مردم، اون کسانی که نیاز دارن بایستی اسباب ازدواج اونها را شما مهیا کنید. و انکحوا الایام منکم و الصالحین من عبادکم و امائکم. اونایی که واقعا انسان‌های صالح هستند میخوان ازدواج کنن بایستی اسباب ازدواجشون شما مهیا کنید. بعد آیه بعد میگه ولیستعفف الذین لا یجدون نکاحا حتی یغنیهم الله من فضله. اونهایی که توانایی ندارند نمیتونند، حالا به هر عذری باشه، به هر نحوی باشه، میگن که چیکار کنن؟ استعفاف کند، نفس خودش رو کنترل کند، وادار کند به کنترل کردن. استعفاف. ولیستعفف الذین لا یجدون نکاحا. خب مثل الان عصر امروز خودمون، این جوانی که نمیتونه ازدواج کنه چیکار کنه؟ چیزهایی که انسان رو فریب میده خیلی زیاد هست. جامعه دست کشیده و کمک نمیکنن در این مورد. حالا در بعضی کشورها خیلی خوبه، جالب هست، ازدواج‌های گروهی رو ترتیب میدن. خب خیلی از مخارج کم میشه، حالا دولت یا یک مؤسسه خیریه میاد اینو تکفل میکنه، خرج و مخارج این عروسی رو. و حتی غیر از اینم عادتیه که متاسفانه یعنی سن ازدواج بالا رفته، بخشش به خاطر مسئله گرانی و مسئله نبودن هزینه و مسائل از این قبیل هست و بخش دیگه از خود به خود تبدیل شده به فرهنگ. الان خیلی از خانواده ها رو هم میشناسیم که با وجود اینکه مکنت مالی دارند و تواناییشون خیلی عالیه،
اما ببینید پسرش ازدواج نکرده، دخترش ازدواج نکرده، چرا ازدواج نمیکنه؟ میگه فعلا میل ندارم. در حالی که به این معنی نیست که میل جنسی نداره، به این معنی نیست که چیزه، ولی خود به خود تبدیل شده به یه فرهنگی. قدیم مردم میبینید جوانی در 15 16 سالگی ازدواج میکرد، امروز میرسه به 32 33 سال هنوز ازدواج نکرده. متاسفانه بله. در اینجا حتی اونجا که بحث فقر پیش اومد، این یکونوا فقراء یغنیهم الله من فضله. بله. اگه فقیر باشند خدا بی‌نیازشون میکنه. یعنی چون هدفش اینه که خودش رو به عفت برسد. بله. ولیستعفف الذین لا یجدون نکاحا حتی یغنیهم الله من فضله. خب در احادیث هم رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن که چگونه انسان میتونه خود را پاک دامن کند. یکیش بحث خیلی جالبه این که اینجا فرمود لا یجدون نکاحا، نه فرمود لا یجدون مالا. بله. این تعبیر عمومی تر نیست؟ بله، هم بحث بالاخره یک همسر خوبی میخواد مناسب پیدا نکرده یا کسی هنوز زن بهش نمیدن، میره خواسته بهش نمیدن، به خاطر شاید موقعیت اجتماعیش، به خاطر اینکه حالا در بعضی از جوامع عادت میشه اینکه بله مدرک تحصیلی یا نمیدونم و کارمند درجه اول فلان و این ویژگی ها رو که میگن ایشون این ویژگی رو نداره، به دنبال این میگرده یکی رو پیدا کنه مناسب حال خودش باشه، ولی در این مدت باید حتما استعفاف کنه. بله، به خصوص وقتی که انسان بحث عادات و فرهنگ هم میاد، حتی امکان داره بحث کفو برای خودش، یعنی همتایی برای خودش پیدا کنه، امکان داره میگه که این همتای من نیست یا بالاخره به هر نحوی یه عذری، یک مسئله پیش میاد، یه مانعی پیش میاد که نمیتونه ازدواج کنه. بله، موانع زیاد این روزگار خیلی بله. موانع هست. بله، چون هر چی زندگی معقدتر بشه این مشکلات هم بیشتر بله. سنگین‌تر میشه. در 4مین آیه ما میخونیم که بار دیگه بحث در همین سوره مبارکه نور هست که بحث حجاب که میشود، که زنانی که از سن گذشتن، از سن ازدواج گذشتن، پیر شدن، طمعی در این که کسی به دنبالشون باشه، کسی اونها رو بخواد، نه خودشون طمع دارن نه دیگران هم چشم طمع به اینها خواهند داشت. میگه در این صورت اشکال نداره که اون جلبابو، اون مثل چادر، الان به امروزه مثلا همون عبا یا چادری که زن روی لباسش میپوشه، میگه اشکال نداره که جلبابشو کنار بذاره. اما اگر میگه تخفیف بده، بله، مثلا لباس پوشیده، لباس پیراهن و روسری و اینا داره، بله روی این هم معناش آره یک چادر بله. چی میزنه؟ یک چادری میزنه. خب میگه این چادر رو میتونه برداره. میفرمون که والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نکاحا فليس عليهن جناح ان يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينه وان يستعففن خير لهن. اگه این کنار، شرط این که خب زینت خودشون آشکار نکنن، بعد میفهمن که اگر مراعات کنن بهتر هست. همطور که گفته میشه عایشه یا حفصه بنت عبدالله بن طلحه بن عبدالرحمن، یعنی تو چیزی که از زنان تابعیات بود که وقتی که میرن دیدنش کامل با همین جلبابش با اون عباش نشسته بود. خب گفتن که قرآن به تو این اجازه داده، گفت ادامه آیش هم بخون دیگه، و ان یستعففن خیر لهن، این که با همین جلباب باشن، با همین عبام باشن، خب بهتر هست. مراعات حجاب دارن. چرا اینجا رو اسمشو فرموده که و این یستعففن؟ بله، در حالی که یعنی عفت قرار، یعنی یا شاید معنی لغویش منظوره. آیا اگر همونطوری که در بخش اول آیه دستور داده که میتونه لباساشو کنار بذاره، لباسایی که سنگین هست، سخت براش، اون بخش رو کنار بذاره ولی متبرج نباشه به زینت و اینا، بعد فرموده اگر استعفاف کنه، آیه بی‌عفتی کنار گذاشتن؟ نه، بحث آیا اون بخش دوم آیه بخش اول رو رد نمی‌کنه؟ بله، بخش اول یک نوع اجازه از تخفیفه. بله، میگه اشکال نداره که شما چون به این سن رسیده، اصلا اینه که زن اون حجابش رو رعایت کنه. اگر به یک مرحله سنی رسید دیگه میفرمان که برات جایز هست، اما اگر این کار انجام بدی بهتر است. اونطور که در بحث روزه هم میخونیم که میفرمایند که و ان تصوموا خیر لكم، قبلش میفرمان که ایام معدودات، فمن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ایام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وان تصوموا خیر لكم. اجازه میده و میگه اگه این کار انجام بدید بهتر هست.
با وجود اینکه این آیا دلیل این رو نمیرسونه که مسئله عفت و استعفاف امر بسیار مهمی هست، با وجود اینکه بی عفتی نیست ولی پوشیدن لباس کامل رو استعفاف نام برده؟ بله، ارشاد میکنه به بهترین. به بهترین، با اینکه اونجا هم اصلا خودش عفت هست. درست. در این سن با لباسش هم کامل هست، زینت خود را هم آشکار نکرده، اما با این حال با این اجازه داده میفهمند که اگر استعفاف کنند، چون درش استعفاف گفتیم که درش تکلف هست، یک نوع وادار کردن هست. بله. تحمل کردن یک سختی هست. میگه اگر نفس خود را وادار کند که کامل مراعات کند حجابش رو، بهتر هست. پس یک بهتریت، یعنی این استعفاف چیز کمال هست. درست. اونجا اجازه رو داده. این 4 آیه خیلی صریح واضح بحث استعفاف رو میاره. گفتیم که حقیقتا 2 بحث مالی بود، 2 بحث اخلاقی بود. درست. هر دو هم در جامعه مهم هست. هم بحث مالی، استعفاف مالی، عفت مالی خیلی مهم هست، و عفت اخلاقی، پاک بودن جامعه از نظر بحث این که در یک جامعه نبایستی انسان‌های مجرد باشند. جامعه بایستی در پی این باشد که اسباب ازدواج اونها را مهیا کنه، چرا که پاکی جامعه هست. اگه نتونست، نبود بر علتی، باید نفس خود را وادار کند تا زمانی که میسر بشود. بحث حجاب هست که بار دیگه در عفت جامعه تأثیر خودشو داره. بله. در پاکی جامعه. خب این آیاتی بود که در بخش در واقع اونی که به صراحت اومده، یا آیات دیگری که غیر صریح اومده ولی مرتبط معنی عفت و استعفاف درش هست. بله. ما بخشی از احکام رو داریم. آیا این احکام، حالا به عبارت دیگه بگیم اهتمام قرآن به عفت و پاکدامنی، یا به عفت و پاکی زبان و عفت پاکی مطعم و ملبس و خلاصه اونی که در ضمن عفت قرار میگیره، مظاهرش در قرآن کریم به چگونه اومده؟ بله، همیشه عفت فرد وقتی که مراعات میکنه حقیقتا یک جامعه عفیف و پاکی ساخته میشه. درست. و این عفت، یک جامعه خودش هم صفت این عفت رو میگیره. جامعه هم این عفت رو میگیره، یعنی مسلماً تأثیر اون در جامعه قرار میگیره. بله. بله بله، که حتی خود جامعه حقیقتا به این سمت و سو میره. شما وقتی که خداوند معرفی میکنه، در انسانها را تقسیم بندی میکنه، السابقون اصحاب الیمین اصحاب الشمال. السابقون میگه در نسبت ثلة من الاولین و قلیل من الاخرین. به نسبت یک جامعه وقتی جامعه عفیف و پاک باشه، تعداد همین السابقون هم زیاد هستن. وقتی که کم میشه، خب تعداد اونها کم میشه و قلیل من الاخرین میشه دیگه. درست. این خود جامعه رنگ و بوی عفت میگیره. خیلی جالب هست. یک جامعه شما ببینید الان یک جامعه میشه که جامعه میشه بدزبان. ما الان در جامعه ایران خودمون داریم مثلا خیلی بدزبانی میشه. نتیجه چی هست؟ این که این عفت کلام از جامعه رخت بربسته. درست. اینا همه بالاخره بحث عواملی داره. بله، عواملی داره. حالا ما اون عوامل فقط می‌خواستم بگم که واقعا تأثیری که عفت فرد و اون آموزه‌های دینی میاره و جامعه رو عفیف میکنه. بله کاملا. اجازه بفرمایید توقف دیگری میکنیم بینندگان عزیز، برمیگردیم و بقیه مطالبی که در بحث عفت و پاکدامنی یا انواع و اقسام دیگر عفت که وجود داره. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما در 2 بخش از صحبت امروزمون پرداختیم به معنی واژه عفت و استعفاف و اونی که در قرآن کریم اومده و آیاتی که صراحتاً به این موضوع میپردازه که اشاره شد در 4 جای قرآن کریم یا در 4 آیه به این موضوع پرداخته شده است. همچنین اشاره‌ای داشتیم به آیات دیگری که به شیوه دیگری به این موضوع میپردازند و این رو بحث میکنن. داشتیم در مورد مظاهر عفت و پاکدامنی یا کلاً عفت در قرآن کریم بحث میکردیم. بله، اول این قضیه ما میتونیم اینو به تقریباً
آیات قرآن رو در وقتی که مسئله رو مطرح میکنه، هم در مسائل عفت و پاکدامانی اخلاقی، همون حجاب هست یا اون چیزایی که متعلق با کنترل شهوت‌های جنسی است، یکی کنترل زبان هست بله. و عفت زبان هست، یکی هم عفت مالی هست بله. و چیزهای دیگر هم هست در قرآن که چون بحث صبر هم میاد، مسائل دیگه گذشت میاد، همه اینها هم جزو همین عفت هست که حالا ما هر اندازه رسیم مورد بررسی قرار میدیم. اولین مسئله وقتی که بحث حجاب پیش میاد، خب همین آیه رو که خدا فرمودن که حتی اونهایی که سنشون بالا رفته اگر حجابشون رو کامل رعایت کنن ولی جلبابشون کنن، چادرشون رو از سرشون بر ندارن هنگام ملاقات با نامحرم، براشون بهتر هست. ما میتونیم به عبارت دیگر، یعنی این مسائلی که اشاره میفرمایید منهجی برای رسیدن به عفت یا استعفاف باشه. خود حجاب همونطوری که مثلا ما میبینیم در قرآن کریم ولا تقربوا الزنا، اینکه بهش هم نزدیک نشید، مقدماتش هم نباشه. از اولین نقطه‌ای که شروع میشه یک ارتباط تلفنی یا یک پیام واتساپی یا یک امروز این اصطلاحات این روزی هست، قدیم ها یک اشاره، یک نگاهی، یک حرفی، میگم همطوری گفتن که ابتداء نگاه و بعد کلام و بعد لمس و بعدم ملاقات و بعد و امروز هم به شکل دیگری خودشونشون میده. آیا این منهج استعفاف، یعنی برنامه اسلام برای رسیدن به عفت؟ بله. یکیشون حجابه. بله. یعنی قضیه خیلی مهم هست در این بحث عفت و پاکدامنی که بالاخره این گرایشی که مرد به این مسائل داره برای عدم کنترل شهوت خودش، خداوند خواسته که حجاب رعایت شود. حجاب زن برای پاکی جامعه، پاکی فرد، خود فرد. این جزء نتایج است، ولی خود حجاب یک دستور شرعی گذشته از این که حالا فرض کنیم جامعه کلا پاک دامن، فرض کنیم در یک جامعه کلا نابینا، مردا همه نابینا، هیچی نمیبینن، همونطوری که در حدیثی هم هست که نزد رسول الله علیه السلام یکی از صحابه بود، عبدالله ابن ام مکتوم بود که نابینا بودند و امهات مؤمنین بعضی که اونجا بودن حجابشون رو گذاشتن، گفتن که اون نمیبینه. بله. رسول الله علیه السلام دستور داد که بپوشند. خب شما که بینا هستید. بله. بحث اینه که یعنی ربط نداره به اینکه مردی نگاه میکنه یا نگاه نمیکنه. بالاخره این بله، حجاب به عنوان یکی از آموزه های دینی برای پاکیزگی جامعه است، برای عفت جامعه است. عفت جامعه پیشنهاد میگن که فرد عفت داشته. این قوانین هست که وقتی میگم که الان بحث حجاب خب به عنوان یک آموزه دینی است الان برای عفت. بله. اخلاق. یک امر ایمانیه. ابتدا صحبت هم گفتیم چون ما بحثمون دینی هست. چیزا هست که دین شرع میاد اینو گفته که بعد این مراعات بشود برای عفت و پاکدامنی انسان ها. بحث در همین ارتباط وارد بحث اینه که چشم چران نباشه، کنترل چشمش میکنه، یا همون چیزی که قرآن فرموده غض البصر قل المؤمنین یغضوا من ابصارهم، نهی شده از اینکه کسی به قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. زنان و مردان هر دو امر شدن به اینکه چشم چرانی نکنن. منظور غض البصر چشم چرانی است. بله. که هی به زنها نگاه نکنه، این به مردان نگاه نکنه، اما به اونجرانی که میخواد چیزی نگاه کنه نیازی باشه اشکال نداره. اما این که بشه به عنوان یک عادت او چشم چرانی بشود، این چشم چرانی چی؟ یعنی که عفت چشم ندارد. خب چشم هم عفت به دنبال این هست که زیبایی های طرف مقابل رو ببینه و لذت ببره از این میشه چشم چرانی. اما یعنی مراجعه عادی، دیدن عادی که پیش میاد، اینا جزو اون موضوع نیست و موضوعی که پیش میاد با طبیعی است. و بعدم باشه خیلی عادی است، مثلا میرفتن میر پیش دکتر، میر پیش معلم، سر کلاس هست، فلان سوالی است، فروشنده هست، خریدار هست، اینا یک چیز خیلی عادی است. اما آن چیزی که ممنوع هست چشم چرانی است. بله. بحث آیه هم همینه که انسان چشم چرانی نکند. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. و جالب است که ارتباط این بعدم با حفظ فروج هست. چشم چرانی وقتی میکنه در نهایت مرتکب نهایتش اینه که انسان مرتکب گناه سنگین دیگر میشه که زنا هست. چون اصلا ابتداء منع این موضوع شاید اگه منع نشه نتیجهش بشه به اینکه
طرف وقتی چشمش رو جلوش رو نمیگیره منتهی میشه به اینکه نمیتونه جلوی فرجش رو هم بگیره. بله همینطوره. مسئله بعدی که قرآن وارد تاکید روش کرده اینه که انسان علنا گناه نکند و یا اگه مرتکب گناهی شد خودش ستر کند و حتی جامعه هم ستر کند. انسان تا میتونه باید ستر کند از اینکه بازگو شود، پخش شود. مجاهرت به معصیت خیلی سنگین‌تر از خود گناه میشه. خود گناه هست. ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين آمنوا. این ارتباطش با عفت و عفاف چیه؟ اینه که اصلا خود به خود عفت در جامعه رو از بین میبره. وقتی یعنی که وقتی که مثل تشییع فاحشه هست. بله، یعنی قبح گناه از بین میره. شما وقتی که الان توی متاسفانه با توجه به پیشرفتایی که شده و امکاناتی که هست میبینید که یک فیلمی از یه فردی پخش میشه. نه الان خیلی هستن که خودشون الان بله. کسانی هستن که تبدیل کردن به پیشه متاسفانه. بله الان بله. تبدیل شده به پیشه. میبینی یک زنی این رو تبدیل کرده کار پرن میکنه و خودش رو تبدیل کرده به چیزی از خودش فیلم میگیره و میذاره توی مواقع تواصل اجتماعی و این داره با این مجاهرتی که وجود داره. قبلا مجاهرت این بود اگه کسی گناهی رو آشکار میکرد شاید کسایی که اونجا حضور داشتن میدیدن. امروز دیگه نه، تمام دنیا میبینن، میلیاردها امکان داره ببینن. این که بله حتی زمانی که انسان داره کسی خب در یک حالت خاص خودش مرتکب یک گناهی شده میاد ازش فیلم برداری بشه یا دوربین گذاشته بشود و پخش بشود. واقعا این قبح زشتی گناه از بین میره و شخصیت انسان ها رو هم در جامعه لوث میکنه. مثلا آبروی طرف رو میبره. بله. این هدف دیگری است که خیلی شناعتش زشتیش خیلی بیشتره. اونجا بحث ریختن آبروی دیگران، بحث غیر از اینکه تشییع فاحشه هست، ولی خود تشییع فاحشه به عنوان یک فرد اگه نگاه کنیم، کسی که داره مرتکب گناهی میشه و این گناه رو یا به زبان میگه در میان مردم میگه این کارو کردم اون کارو کردم و داره در مورد لذت اون گناه صحبت میکنه، یا اصلا گذاشته حالا فیسبوک نمیدونم اینستاگرام هر چی هست اونجا گذاشته و پخش مستقیم رو داره یا حرفش رو میزنه یا عملا این کارو داره انجام میده. متاسفانه بله. پس این عدم مجاهرت خیلی بحث مهمی است و همچنین بحث گفتیم که ستر کردن. شرط نیست که انسان وقتی که هر چیزی دید طرف، خیلی مردم بعضی‌ها متاسفانه ابتداً خودش رو ستر کنه. اون که بله فرد خودش رو ستر دیگران هم اینجا بحث مهمی است. بله. میبینه که یه شخصی مرتکب گناهی شده پخش میکنه، میکنه الان که دیگه راحت میاد فیلم برداری هم میکنه. این بار دیگه شامل همین آیه میشه که اشاعه فحشا میشه در جامعه. وقتی اشاعه فحشا میشه، زشتی، قبح، گناه از بین میره. مردم میخوان لذت میبرند از نگاه کردن به این مسائل. نه و تکرار میشه دیگه. بله یعنی بله. وقتی که قبح گناهی یعنی از بین رفته در جامعه، اگه یک نفر قبلا مرتکب این گناه میشد، حالا میشه 10 نفر، میشه 20 نفر، میشه 30 نفر و به همین طوری اضافه تر میشه، چون ابتداً یه شرمی داشتن بعد این شرم ریخته میشه. و مسئله مهمی که بار دیگه اینجا هست اینه که امنیت شخصیتی انسان ها از بین میره. هیچ انسانی احساس امنیت نمیکنه. در مورد بزرگی مجاهرت به معصیت روایتی آیاتی هست در حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند که همه از امت بخشیده میشن. بله. مگر مجاهرون، کسی که مجاهرت، تمام گناهکارا معاف، تمام گناهکارا قابلیت بخشش داره، خدا اونا رو میبخشه، مگه کسانی که علنا دارن گناه میکنن یا اینکه گناه میکنه بعد افتخار میکنه که این گناهو کردم. کسی که خدا اونی که علنا داره گناه میکنه با نص این حدیث گناهش بخشیده نمیشه. اینقدر تاکید شده بر این قضیه، همه کل امت معاف الا المجاهرون. این معافات معنی بخشش هست یا معنی شفا یافتن از اون، ترک کردن اون گناه، یعنی برگشتن و راه توبه هست؟ بله همه اینها هست. هم معافات به معنای بخشش میشه و هم این که یعنی امید این هست که بتونن برگردن. ولی وقتی که مجاهرت میکنه، خود این که مجاهرت کردن یعنی دعوت دادن مردم به گناه، مبارزه با خدا و پیامبر، علنا میاد جامعه رو به چالش میکشونه، راه برگشت رو به خودش میبنده، افتخار میکنه. بله. و دیگران هم دعوت میده، میخواد مثلا بی‌حجابی کنه. دقیقاً هم همینطوره. کسی که مشهور میشه به یه گناهی، برگشتش، توبهش، بازگشتش خیلی سخته. تا کسی که گناهی رو در پنهان کرده و الان پشیمان و داره توبه میکنه، راحت تر میتونه خودش رو اصلاح کنه، راحت تر میتونه برگرده به راه.
در مورد ستر فرمودید در اینجا، ستر معصیت، انسان چه خودش رو ستر کنه چه دیگران رو ستر کنه، باز هم توصیه بهش شده. بله، حتی زمانی که ماعز یکی از صحابه میاد که زنا کرده بوده، بله. میاد یا رسول الله من زنا کردم، بر من حد اجرا کن. پیامبر چهرهشون برمیگردونه 4 بار، بعد میگن این حالش خوبه. یعنی هدف این بود که این خودش رو ستر کنه، نیازی نیست که تو بیای بگی. و همچین احادیث دیگه داریم که در بحث ستر هست که اونجاست که میگه که بدترین گناه این است که انسان وقتی خدا برای ستر کرده اون خودش بیاد خودش رو رسوا کنه. خدا تو رو رسوا نکرده، خدا تو رو ستر کرده، تو خودت میایی خودتو رسوا میکنی. درست. خب اینها هم خودش یک نوع حقیقتا دعوت هست دیگه. بله. داره دعوت میده، من این کارو کردم، به دوستش میگه، به فلان، دیگران هم داره تشویق میکنه که این راه هست. یعنی اینکه داره همون جامعه رو به طرف بی‌عفتی و ناپاکی میکشونه. در همین بحث عفت خدا در سوره نور بحث استئذان، وقتی انسان میره وارد خونه میشه نباید سرزده بدون اینکه اجازه بگیره. ولی قبل از اینکه رو بفرمایید، بس این حدیث که پیامبر فرمود من ستر مسلما ستره الله جزء همینه. بله اینم به شکل خیلی اگه انسانی دید که کسی دیگری داره گناه میکنه، دید داره گناهی رو مرتکب میشه، بدترین نوع گناه رو شما تصور کنید، حالا داره دزدی میکنه، داره زنا میکنه، داره هر کاری میکنه، اگر این رو ستر کنه و به کسی نگه، اصل این است. دعوت این شده. شما نگاه کنید وقتی که بحث زنا میشه، آیا اگه این رو به دادگاه برسونه بهتر نیست؟ نه. برای چی برسونه؟ مگر زمانی که بحث قتل باشه، بحث ضایع شدن حق و حقوق باشه. ولی وقتی که ارتباط امکان داره باشه که در بحث مسائل مالی، مسائل جانی، برش واجبه که این رو بلاک کنه. بله در اینجا بحث مالی و جانی. اگه دید کسی داره دزدی میکنه، خب دزدی میکنه بعد جلوش بگیره، اجازه نده، میخواد قتل کنه بعد جلوش بگیره. اما در بحث مسائل اخلاقی خیلی بعد انسان ست کنه. خیلی بعضی گناهات بعد انسان ست کنه چون نمیشه این رو اصلاح کرد. بله. شما در بحث زنا وقتی میاد بعد 4 تا گواه باشه، این گواهان خیلی واضح و شفاف از این سوال میشه که کجا بوده، چه کاری انجام داده. یعنی ما باید هر کسی، حالا چون وقت نداریم میخوام یک نتیجه بگیرم از این موضوع، هر کسی رو که خیلی مواقع هست بوده تماس گرفتن و این رو میپرسن، میگه من دیدم میدونم دختر فلانی با پسر فلانی در ارتباطه، من این رو برم به خانواده‌اش بگم، به نمیدونم به برادرش بگم، به پدرش بگم، ما باید بهش توصیه کنیم که ستر کنه، هیچی نگو. بله. این راه درست و شرعیش هست یا اینکه بگیم بله بگو؟ نه برای چی بگه؟ خب ستر کنه. اگه بگه یک فتنه بزرگتری برپا خواهد شد. امکان داره فردا توبه میکنه، بعد کاری کنه که اونها البته میتونه خودشون رو بترسونه، کاری کنه که دیگه ادامه ندن و قطع بشه این ارتباط. به انتهای برنامه رسیدیم. از حضور شما جناب شیخ منصور بسیار متشکرم. از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. هفته آینده هم باز ادامه همین موضوع رو خواهیم داشت و مسائل زیادی وجود داره در این باب و اون هم به خاطر اهمیت این موضوع هست و هفته آینده منتظر ما باشید. همه شما را به خدای بزرگ میسپارم. صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.